سلام، من امیر مصلحت هستم و شما کانال لاکس آیدیاس رو تماشا میکنید. با اولین قسمت از پکیج آموزشی فتوشاپ در خدمتتون هستم. همونطور که قطعا میدونید 2-3 روز پیش بود که شرکت ادوبی نسخه 2024 فتوشاپ رو هم عرضه کرد. به همین خاطر من این پکیج آموزشی رو با همین نسخه براتون ضبط میکنم که شما با آخرین ورژن فتوشاپ 2024 هم آشنا بشید. در ابتدای این ویدیو اول میریم با خود فتوشاپ آشنا میشیم و کار کردن در محیط فتوشاپ و بعد از اون میریم سراغ بلند مودها که یکی از امکانات بسیار بسیار مهم فتوشاپ هست. در واقع شما هر پروژه و عکس خفنی رو که میبینید قطعا از این بلند مودها درش استفاده شده و در انتهای این ویدیو شما به راحتی با استفاده از چند تا افکت ساده میتونید جلوه و جذابیت عکس ها و پروژه هاتون رو چند برابر بکنید. اگر دوست داری آموزش های بعدی من رو از دست ندید لطفا کانال من رو سابسکرایب کن و اگر زنگوله کناریش رو روشن کنی به محض انتشار قسمت بعدی در کانال من از طرف یوتیوب نوتیفیکیشن دریافت میکنی و میتونی تشریف بیاری و اون قسمت رو هم ببینی. اگر موافق باشید بریم داخل نرم افزار و با هم کارمون رو شروع بکنیم. خب وقتی وارد محیط نرم افزار فتوشاپ میشیم در همون ابتدا با یه همچین صفحه‌ای مواجه میشیم. من از نسخه 2024 استفاده میکنم. یه سری گزینه‌ها رو در این قسمت داریم که از اولی و دومی خیلی استفاده میکنیم. گزینه اول نیو فایل هست و دومی اوپن. اگر ما یک پروژه رو قبلا روش کار کرده باشیم و سیوش کرده باشیم و بخوایم الان پروژه‌مون رو ادامه بدیم کار طراحیش رو با کمک اوپن میتونیم این رو بیاریم و اگر بخوایم یک پروژه جدیدی رو شروع بکنیم روی نیو فایل کلیک میکنیم و این صفحه برامون باز میشه. در این قسمت ما میتونیم اسم پروژه‌مون رو انتخاب بکنیم. من از لرنینگ فتوشاپ استفاده میکنم. ابعاد کارمون رو اینجا ما میتونیم انتخاب بکنیم. اگر برای یوتیوب میخواید کاور و تامنیل درست بکنید بایستی اندازش 1920 در 1080 باشه. پس این عدد رو روی 1920 و پایینی رو روی 1080 قرار میدیم. این قسمت روی پیکسل باید باشه. رزولوشنش رو روی 72 میذاریم و پیکسل اینچ رو برای این قسمت انتخاب میکنیم. RGB کالر در این قسمت هست و 8 بایت و این رنگ رو هم روی وایت میذاریم و باقی ماجرا این قسمت پایین رو هم روی اسکوئر پیکسلز باید بگذاریم و کرییت رو میزنیم و این صفحه برای ما باز میشه و ما یک لایه بک‌گراند رو داریم. بچه دقت بکنید برای طراحی در فتوشاپ ما بر اساس لایه ها کار میکنیم. ما الان اینجا یک بک‌گراند داریم پس بنابراین یک لایه اینجا داریم. خب ما یه سری ابزارها رو در این قسمت داریم. ما قبل از اینکه بخوایم بریم سراغ بلند مودها و اون افکت بسیار جذاب رو با هم دیگه بسازیم من یک توضیح کلی در رابطه با محیط کار در فتوشاپ براتون بدم تا بتونیم راحت‌تر اون کارمون رو هم انجام بدیم. یک سری ابزارها رو اینجا داریم که من یک سریشون رو براتون یه تعدادشون رو که بیشتر الان می‌خوایم ازشون استفاده بکنیم در این قسمت براتون توضیح میدم. این گزینه اولمون موو تول هستش که ما میتونیم لایه‌های مختلف رو روی طرحمون با کمک اون جابجا بکنیم. یکی دیگه از ابزارهایی که خیلی ازش استفاده میکنیم این گزینه هستش، گزینه سلکشن تول. خب این داخلش 3 تا گزینه داریم. اولی آبجکت سلکشن تول هستش، دومی کویک سلکشن تول. من این رو انتخاب میکنم روی یکی از عکسایی که آوردم داخل فتوشاپ کلیک میکنم. با کمک این ابزار ما میتونیم خیلی راحت سوژه‌مون رو سلکت بکنیم و سوژه مورد نظرمون رو انتخاب بکنیم. اگر بعد از اینکه سلکت کردیم کم و زیاد بود سوژه ما خیلی راحت ببینید داخل این موسمن حالت علامتی که داره یک علامت به اضافه هستش. من خیلی راحت میتونم کلیک بکنم و اون قسمت رو اصلاح بکنم یا اگر اضافه سلکت شده بود با نگه داشتن دکمه آلت بچه داخل این موسمن رو دقت بکنید علامت به اضافه وقتی من آلت رو نگه میدارم منها میشه. با کمک اون خیلی راحت میتونیم این رو حذف بکنیم و اون قسمت اضافه رو حذف بکنیم. من این رو کنترل زد میزنم برمیگردم به حالت قبلی. یکی دیگه از ابزارهایی که اینجا خیلی ازش استفاده میشه آبجکت سلکشن تول هستش که با کمک اون میتونیم روی سوژه‌مون رو داخل یک کادری قرار بدیم و به صورت اتوماتیک این خودش اون رو برای ما انتخاب میکنه. من کنترل زد رو میزنم. اما در ورژن 2023 و 2024 فتوشاپ ما این کادر پایین رو هم داریم. اینجا یه گزینه داریم به اسم Select Subject. روی این کلیک میکنم خودش با کمک هوش مصنوعی این رو برای ما سلکت میکنه و حالا اگر یه قسمتی رو هم اضافه سلکت کرده بود خیلی راحت با کمک همین گزینه کویک سلکشن تول این رو ما میتونیم حذفش بکنیم. دکمه آلت رو نگه میداریم و همونطور که میبینید خیلی راحت اضافه هاش رو میتونیم حذف بکنیم.
خب برمیگم تو همین قسمت قبلیمون. از ابزارهای دیگه که در این قسمت مخصوصا ما بهش احتیاج داریم این ابزار تکست هستش. با کمک این میدونید میتونیم خیلی راحت بنویسیم. با این گزینه میتونیم ما شیپ‌های مختلف و اشکال مختلف رو بکشیم. الان روی مستطیل هستش، لوزی و اشکال مختلف هست. جلوتر الان باهاش کار میکنیم. با این گزینه هند تول ما میتونیم صفحمون رو جابجا بکنیم و با کمک زوم هم قطعا میدونید ما میتونیم با این گزینه و نگه داشتن کلیک چپ و بردن ماوس به سمت راست و یا چپ زوم این و یا زوم اوت بکنیم. این قسمت پایین هم قسمت رنگ ها هستش که میتونیم با کمک اون رنگ مورد نظرمون رو انتخاب بکنیم. خب برمیگردیم روی عکس قبلی. خب من اینو کنترل زد میزنم. خب الان من اگر بخوام این عکس رو بچرخونم جاش رو عوض کنم چطور میتونم این کارو بکنم؟ هر کاری که میخوایم ما انجام بدیم داخل فتوشاپ بچه‌ها دقت بکنید اول باید لایه‌اش انتخاب شده باشه. من این قفلش هم باز میکنم. اول باید لایه‌اش انتخاب شده باشه. روی لایه کلیک میکنم، میام در قسمت ایمیج، در قسمت ایمیج روتیشن و میتونم الان 180 درجه، 90 درجه و یا اینکه به صورت هوریزونتال و یا ورتیکال این رو فلیپ بکنم یا بچرخونم و این کار رو به راحتی ما میتونیم الان انجامش بدیم. اما من یک بار دیگه این سوژه‌مون رو کپی میکنم، این قسمت‌های اضافهش رو هم حذف میکنم. خب میخوام این رو ببرم رو همون لایه‌ای که اول ساختیم. چطور این کار رو بکنم؟ این قسمت سلکت شده رو بچه دقت بکنید این گزینه لایه‌مون تیک خورده، این سلکتمون هم انجام شده. میام قسمت ادیت و کپی رو میزنیم و خیلی راحت میریم در این قسمت و از همون بخش ادیت این بار پیست میکنیم و عکس ما میاد اینجا. سایز درستی نیست. چطور میتونیم مقیاسش رو جابجا بکنیم؟ خیلی ساده است. با شورتکات کنترل تی ما میتونیم این کار رو انجام بدیم و اول این سوژه‌مون رو جابجا بکنیم و با کنترل تی سایزش رو تغییر بدیم، کوچیک‌تر و یا بزرگتر بکنیم. بچه دقت بکنید وقتی من بزرگ میکنم تمام اضلاع با یک تناسب بزرگتر و یا کوچیک‌تر میشن. حالا من به عنوان مثال میگم فقط این قسمت رو، این بخش رو بزرگ بکنم یا این بخش رو بکشم. چیکار میکنم؟ دکمه شیفت رو نگه میداریم و این رو پایینتر میکشیم و فقط همون قسمت بزرگ میشه و در این قسمت هم ببینید به این سمت ما میکشیم. در واقع با این کار ما تصویرمون رو دفرمه میکنیم. بهتر این کار رو انجام ندید مگر اینکه در مواقع خاصی ازش استفاده بکنید. حالا من این تصویرمون رو اینجا میذارم. یکی دیگه از ابزارهایی که توی پروژه‌مون به ما خیلی کمک میکنه این ابزار بلر تول هستش. کاری که این ابزار میکنه بچه دقت بکنید این لبه های کار ما خیلی تیز هستش. ما با کمک این میتونیم این رو نرم بکنیم و تقریبا سعی کنید 3-4 بار 5 بار دیگه بیشتر نکشید چون یه حالت طاری هم به کارتون میده و همونطور که میبینید این لبه های کار ما خیلی نرم و بهتر شدن. اما در رابطه با اینها قبل از اینکه بخوایم بریم با بلند مودهای یک افکت بسیار جذاب رو بسازیم با هم، من با کمک این ابزار یه دونه دایره اول میکشم. همونطور که میبینید این حالت بیزی رو داره. من اگر شیفت رو نگه دارم حالت دایره رو برای من میاره. خب من میتونم این رو خیلی راحت اینجا تکونش بدم. اگر رنگش رو نمیخوام از این قسمت با کمک فیل من میتونم رنگش رو مثلا قرمز بکنم، رنگش رو تغییر بدم و یک مربع هم یا مستطیل هم میتونیم اینجا بکشیم. من این رنگش رو هم عوض میکنم و آبی میکنم. همونطور که میبینید مربع ما روی این دایره ما قرار داره. این به این دلیل هستش که لایه مربع ما هر یکی از اینها رو که کشیدیم یک لایه اینجا اضافه شد. دلیلش این هستش که لایه مربع بالاتر از لایه دایره است. الان من این رو بیارم زیر این لایه قرار بدم، همونطور که میبینید لایه دایره ما اومد بالاتر. یا اگر لایه مربعم رو روی عکسم بیارم و این رو زیر لایه عکسم قرار بدم زیر لایه عکسم میره. قبل از اینکه بخوایم آموزش بلند مودها رو با هم دیگه ببینیم باید بدونیم که عکس‌ها و تصاویر در فتوشاپ چطور تشکیل میشه. در واقع یک عکس و یا یک تصویر در فتوشاپ از کنار هم قرار گرفتن میلیون ها پیکسل رنگی و ریز تشکیل میشه و از این طریق هست که ما میتونیم عکس مورد نظرمون رو ببینیم. بریم داخل کامپیوتر و روی یه عکس این رو با هم دیگه ببینیم. خب اما برای اینکه ببینیم که تصاویر و عکس های ما چطور در فتوشاپ تشکیل میشه من روی همین عکس براتون نشون میدم. من با کمک
زوم کردن، من روی این قسمت سعی میکنم زوم بکنم که رنگ های بیشتری رو داشته باشه. زوم میکنیم روی عکس، همونطور که میبینید میلیون ها پیکسل رنگی با رنگ های مختلف در کنار هم قرار گرفته و با کمک این پیکسل ها ما تصویر و عکسمون رو میبینیم. یا این قسمت دقت بکنید، پیکسل ها با رنگ های تیره و روشن بسیار زیادی هستند و اینها از کنار هم قرار گرفتن این پیکسل ها تصویر ما به وجود میاد. حالا کار بلند مود ها چیه؟ ما توی پروژه هامون توی فتوشاپ لایه های زیادی داریم که یه سری زیر قرار میگیره و یه سری رو. بلند مود ها میان پیکسل های لایه های پایینی و بالایی رو با هم دیگه ترکیب میکنن و یک افکت بسیار جذاب رو در اختیار شما میذارن که با کمک اون به راحتی جلوه و جذابیت پروژهتون رو چند برابر میکنید. اما در رابطه با بلند مود ها ما چطور میتونیم تو پروژه هامون از بلند مود ها استفاده بکنید؟ من یه عکس دیگر اینجا دارم و از همینجا کار ساختن افکتمون رو شروع میکنیم و ظرف چند دقیقه شما یاد میگیرید که چطور با چند تا کلیک خیلی ساده جلوه و جذابیت پروژهتون رو چند برابر بکنید. من با کمک همین ابزاری که الان با هم دیگه یاد گرفتیم یه دونه مستطیل اینجا میکشم و رنگش رو به عنوان مثال روی آبی یا قرمز قرارش میدم. خب بچه دقت بکنید، این یک کادری شد که ما اینجا قرارش دادیم. به عنوان مثال ما یک عکس تبلیغاتی اینجا داریم. خب من خیلی راحت اینجا دقت بکنید، ما یه اپاسیتی داریم که الان روی 100% هستش. من با کم کردن این اپاسیتی تیرگی پیکسل های این کارمون رو کمتر میکنم و حتی میتونم خیلی کمتر از این بکنمش، یه حاله بشه و حالا من این رو روی 52% قرارش میدم و خیلی راحت الان ما میتونیم روی این بنویسیم و یک سری توضیحات رو برای مخاطبمون داشته باشیم. من این رو روی 100% میذارم. این قسمت رو دقت بکنید بچه‌ها، در این قسمت من روی لایه‌ام اول کلیک بکنم. در این قسمت ما یه ابزاری داریم که الان یه گزینه داریم که روی نرمال هستش. اینجا ما افکت های مختلفی رو داریم که مربوط به بلند مود ها میشه. ما از چند تاشون واقعا خیلی استفاده میکنیم. یکیش دیزولف هستش که امروز میخوام براتون بگم. گزینه‌های دیگه هم هستش مثل مولتی پلی، مثل اوورلی، مثل اسکرین، لایتن. اینا افکت‌هایی هستن که ما خیلی ازشون در شرایط خاص استفاده میکنیم. اما اینها چی هستن و چطور کار میکنن؟ من الان این لایه مستطیلم رو روی گزینه دیزولف قرار میدم. همونطور که میبینید هیچ اتفاقی به خودی خود الان نیفتاد. خب من الان میام اپاسیتی این رو کم میکنم، مثلا روی 60% قرار میدم. خب همونطور که میبینید من زوم بکنم روی صفحه که بهتر مشخص بشه، یک سری پیکسل های روشن و تیره نامنظم رو الان این افکت تصویری به ما دادش. من اگر این اپاسیتی رو کمتر بکنم پیکسل های روشن کار بیشتر میشه و اگر بیشتر بکنم پیکسل های تیره کارمون بیشتر میشه. اما این افکت تا اینجای کار اون چیزی نیستش که بخواد رو پروژه ما یک تغییر خیلی اساسی رو ایجاد بکنه. ما چطور میتونیم از این افکت استفاده بهتری بکنیم؟ و خب برای اینکه بخوایم با کمک این افکت جلوه و جذابیت کارمون رو خیلی بالاتر ببریم، من یه عکس دیگه اینجا آماده کردم و میخوام با کمک بلند مود ها روی این عکسمون کار بکنم. برای اینکه بخوام این کارو بکنم من ترجیح میدم، چون میخوام از افکت‌های رنگی استفاده بکنم، عکسمون رو به حالت سیاه و سفید در بیارم. چطور میتونم این کارو بکنم؟ بسیار ساده است. از این قسمت ادجستمنت لایر میایم این قسمت و روی گزینه بلک اند وایت کلیک میکنیم و تنها با یک کلیک عکس ما سیاه و سفید میشه. البته تنظیماتی رو هم اینجا داره. الان این عکسی رو که شما به صورت سیاه و سفید میبینید روی حالت دیفالت هستش که حالتهای مختلف رو داره که من از همون استفاده میکنم. خب اولین کاری که میکنیم بچه دقت بکنید، با کمک این گزینه لایرز یک مربع اینجا هستش و یک به اضافه داخلش هست. یک کلیک میکنیم و یک لایه جدید میسازیم. این لایه جدید ما همسایز این لایه بک‌گراندمون هستش. میایم در قسمت ادیت و این قسمت فیل رنگ این لایه‌مون رو انتخاب میکنیم. این قسمت کانتنتس رو روی کالر دوباره کلیک میکنیم و رنگ نارنجی رو من انتخاب میکنم و برای این لایه‌مون رو در اینجا قرار میدیم. این لایه رو الان ما داریم فقط میبینیم چون لایه بالاتر هستش. من این رو فعلا خاموشش میکنم تا زمانی که بخوایم ازش استفاده بکنیم. خب میام روی لایه عکسمون کلیک میکنم و میریم این قسمت چنل. اینجا ما چنل های مختلف رو داریم که من در قسمت های بعدی در مورد این بخش بیشتر صحبت خواهم کرد. اینجا
ما چنل رد، گرین و بلو رو داریم. من یکیش رو به عنوان مثال انتخاب میکنم. من گرین رو انتخاب میکنم. این پایین بچه دقت بکنید یک دایره با خطچین هستش. روی این من کلیک میکنم و این به صورت نامنظم یک بخشی از عکس من رو سلکت میکنه. برمیگردیم دوباره بعد از این سلکت کردن برمیگردیم در قسمت لایرمون مجددا و روی لایه رنگمون کلیک میکنیم و برای لایه رنگمون این قسمت رو بچه دقت بکنید. این گزینه لایر ماسک هستش و یه حالت مستطیل داره و یک دایره وسطش هستش. روی این کلیک میکنیم و یک ماسک برای لایه رنگی که ساختیم میسازیم. خب کاری که الان باید بکنیم، من این لایه‌مون رو روشن میکنم و همونطور که میبینید تا الان ما این مقدار افکت رنگی رو فقط به تصویرمون داریم. این قسمت از حالت نرمال به حالت دیزولو تغییرش میدیم و با چند تا کلیک خیلی ساده ما به این افکت تصویری رسیدیم. اما اگر بخوایم کارمون رو حتی از این یک مقدار جلوه‌اش رو بالاتر هم ببریم، کاری که میکنیم این هستش که با کمک این قسمت لایرز روش کلیک میکنیم و یه لایه جدیدی رو میسازیم. میایم دوباره به قسمت ادیت و فیل، اینجا در قسمت کانتنتس روی کالر کلیک میکنیم. من یک لایه کاملا مشکی میسازم، اوکی رو میزنم، اینجا هم اوکی میکنیم و این لایه مشکیمون رو من اجازه بدید اول لایه بک‌گراندمون رو خاموش بکنم که دیده نشه و حالا این لایه جدیدمون رو میارم و زیر لایه عکسمون قرار میدم. خب همونطور که میبینید الان افکت ما بسیار جذابتر و زیباتر شد. من این رو خاموش میکنم و لایه بک‌گراند رو دوباره روشن میکنم که شما تفاوتش رو هم ببینید. این عکسی هستش که افکتی هستش که ما با کمک این لایه مشکی رنگمون ساختیم و این هم افکتی هستش که با کمک همون عکس اصلیمون داریم. من این رو روی حالت مشکی میذارم، تیرگی و روشنیش بسیار زیبا هستش و با کم کردن اوپاسیتی میتونیم تیرگی و یا روشنی پیکسل ها رو هم اینجا مشخص بکنیم. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگر سوالی دارید خیلی راحت پایین این ویدیو در قسمت کامنت میتونید برای من بنویسید و اگر ویدیو مورد پسندتون بود لطفاً ویدیو رو لایک بکنید و از این طریق از بنده حمایت میکنید. من براتون 2 تا ویدیو دیگر رو پیشنهاد میکنم. اگر وقتش رو داشتید و تمایل داشتید حتما اینها رو هم تماشا بکنید. خیلی ممنونم از شما.